عروسی لاکچری چی و چقدر هزینه داره؟ بیا تا بهت بگم. از بادکنک هوا کردن به تعداد مهمونا براتون بگم یا از آتیش‌بازیش در حد المپیک. خیلی تو ذهنم بود که عروسی‌های گرون تهران چجوری برگزار میشه که هفته پیش یکیشو رفت. یه هزینه 500 تا 1 میلیارد تومانی بابت گل‌آرایی دشت پر از گل رز توی حیاط، گل‌های ترکیبی صورتی و بنفش داخل سالن و گل‌های ترکیبی سفید و صورتی داخل سفره عقد که این عروسی‌های سنگین رو تشریفات نیکان توی تهران برگزار میکنه که همه تهرانی‌ها میشناسنش. نزدیک به 5000 تا شمع کار شده بود که اگه هیچ چراغی روشن نبود کاملا کل سالن و باغ روشن بود. چون دیزاین مورد علاقه عروس خانم کاملا سفارشی بود، پس همه میز و صندلی هایی که میبینید خریداری شده بود. عروسی اون شب 3 قسمت موسیقی زنده داشت، یه دونه ورودی، یه دونه موسیقی زنده داخل حیاط و یه گروه ارکستر ویالون تو سالن. یه کافه کاملا مجهز تو حیاط بود که هر نوع نوشیدنی رو میخواستید سرو میکرد، حتی قهوه، انواع دمنوش ها همراه با باقلوا هر چیزی که نیاز داشتید. انواع گوشت ها به صورت مرتب کباب میشد و قبل شام خیلی راحت میتونستید هر نوع کبابی رو اونجا سرو کنید، حتی نونوایی هم. این قسمت هم برای عاشقای غذای دریایی بود. توی قسمت دوم از جزئیات بیشتر که مهموناشون کیا بودن، عروس داماد چه کاره بودن رو میخوام با تشریفات نیکان براتون بذارم. پس بیلبوردهای چند صد میلیونی عکس عروس و داماد بهتون بگم، یا بار خصوصیش یا ظرفای برنج و نقره‌ای که استفاده شده بود. خیلی برام مهم بود که عروسی پولدارا توی تهران چجوری برگزار میشه که یکیشو رفتم. عروس داماد یک گل‌آرایی فشن توی ودینگ‌های اروپایی دیده بودن که می‌خواستن همون دقیقاً براشون پیاده شه که می‌بینید این شاهکار بی‌نظیر که بهترین گل‌آرایی تهران این کار انجام داده. و برای گل‌آرایی بیرون از یک سبک اسکاندیناوی خیلی قوی به همراه بیلبوردهای بزرگ عکساشون استفاده کرده بودن که اصلا محشر شده بود تو حیاط. یه پذیرایی ممتد بیرون سالن که هر نوع گوشتی می‌خواستی براتون کباب می‌کرد. انواع فینگر فودها و نوشیدنی‌های طبیعی به همراه گارسون‌های آموزشیده با لباسهای ست که دور مهمونا مثل پروانه میچرخیدن. 15 مدل سالادهای مختلف و بروز به همراه حداقل 15 نوع غذای لاکچری که فقط و فقط از تشریفات نیکان این کیفیت برمیاد. اگه میخواید بدونید این عروسی چقدر هزینه داشته و برای کی بود، قسمت دومش رو توی پیجم میذارم.